بسم الله الرحمن الرحیم. درس ما هنوز در سیتینگ است. ما 1 2 3 4 5 اپلیت ها را خواندیم. 6 و 7 اپلیت را خواندیم. امروز ما و شما پرایوسی میخوانیم. پرایوسی به معنای حریم خصوصی. در نخست ما و شما جنرال داریم. Change privacy options گفته که یعنی تغییر بده امی آپشن های پرایوسی، یعنی امی خصوصی را. گفته let's apps use my advertised ID for experience across apps, turning this off will reset your ID. خب اگر ای آن باشه کدام تبلیغاتی که مثلا در کجا در روی همی آیدی شما کدام کس روان میکنه، کدام تبلیغات در آیدی شما میه، یه چیکار میشه برای شما یک نوتیفیکیشن میده. Turn on smart screen filter to check website connect URL. URL یعنی در وبسایت کدام اعلانات اگر در اسمارت اسکرین میشه بازی برای شما میه. خوب است که آن باشه. گفته send Microsoft info about how I write help to improve typing and writing in the future. گفته که برای میکروسافت روان کنین که مثلا یک سند کنین، یک چیز روان کنین که چطور شما چه میشه یک اینفو، یعنی یک معلومات که چطور شما در آینده بتونین که تایپینگ خود را یعنی قوی بسازین، امپروف کنین، پیشرفته بسازین. Let website provide locally relevant. خواهد چطور میگه که شما میتونین بذار که وبسایت چیکار کنه، یعنی بدانه، یعنی پروواید کنه، تهیه کنه که شما همی زبان های محلی را شما چطور اکسس کنین در از امون لنگویج لیست. اینقدر مهم نیست. لوکیشن به معنای موقعیت. سعی کنین اگر این گزینه گفته if this setting on each person who sign، خواه گفته که اگر این setting on باشه کسی که استفاده مونه یعنی امی local for this device، یعنی امی دیوایس خودش مفهمه که مثلا چرا آن کدام، یعنی امی لوکیشن خود رو آن ماندم، یعنی دیگران میتونه که مرا تعقیب کنه و بفهمه که ای چی امی لوکیشن ای فرد در کجا است. اگر این لوکیشن آن باشه مثل که کدام کس را که شما چیکار منین در فیسبوک مثلا در اینترنت همراه شما تایپینگ منین یعنی چتینگ منین، اونا میگه که تو میگی کجاستی، نوشته منه که مثلا من ترکیه هستم، ولی در حالی که سعی منی که در کجا هستم، مثلا در کابل افغانستان هستم، اونا از کسایی هستن که لوکیشنش آن هستن. شما هم اگر مثلا دروغ زدین پس شما چیکار کنین، یعنی لوکیشن خود را آف کنین و بعد بگین من مثلا ترکیه هستم یا مثلا هر کشور دیگر که گفتین، باز او زمان میتونین که شما یک دروغ بزنین، اما اگر آن باشه باز دیگه نمیتونین، به خاطر که در وقتی که تایپینگ منین باز اونجا کلان نوشته میشه که مثلا افغانستان مثلا کجا. لوکیشن هیستوری، این همون هیستوریش هست دیگه که ما شما در موبایل های خود هم همون یک هیستوری داریم ما شما. خب مثلا این هیستوری ها چیکار منی، کلین منی یا نه. کامرا، من متاسفانه کامپیوترم کامرا ندارم و کامرا شما اگر خواستین کامرا رو باز کنین اینجا نوشته کنین کامرا باز، سعی کنین که کامرا از اینجا باز میشه بخشیم و شما چیکار کنین مستقیما میتونین که این قسمت کامرا خود را باز کنین و اگر خواستین کامرا را آف کنین سعی کنین یک قدر اپلیکیشن ها هم چیکار میشه همراه کامرا شما پس آف میشن. میکروفون را ما شما خواندیم، میکروفون همون میکروفون هستن. اسپیچ را ما شما خواندیم. اکاونت اینفو مو انفورمیشن چی، یعنی اکاونت شما هست دیگه، مثلا درباره پرایوسی استیتمنت، یعنی درباره پرایوسی چه قسم برای شما همین معلومات بده درباره انجام اکاونت شما. خواه کانتکت امو چیزی هست که کانتکت شما هست که مثل که شما در موبایل خود دارین که مثلا نام خواهر خود را مثلا چی ماندین، نام برادر خود را و یا از عضو فامیل خود را چی ماندین، هر چی یک کانتکت. کلندر خامو جانتری رو میگه که ما شما بهتر است که رو آن بمانیم. کال هیستوری، اگر شما در یک نفر کال کنین از موبایل هم اگر شما به یک نفر اگر کال کنین باز دقیقاً چیکار میشه، دقیقاً اینمو کال هیستوریشی برای شما باقی هست دیگه. ایمیل خو ایمیل است، همه ما شما
معلومات درباره ایمیل داریم. گفته create app across and send email. خب ایمیل هستم، این مثلا با کلندر آن باشه یا نباشه. مسیجینگ همون مسیج کردن است دیگه که یه مثلا آن باشه یا آف باشه. پرایوسی استریتمنت هم داره. رادیوس باز امو رادیو دیگه، مثلا که شما اگر رادیو گوش بدهید میتونید که شما اینجا از طریق بلوتوت مثلا یا می دیوایس مثلا چیکار کنین، میتونید که شما رادیو رو گوش کنین. شما میتونید که از طریق نظام استور میتونید که شما چیکار کنین، مثل که ما شما در موبایل های گلکسی خود اپ استور داریم. میتونید که شما از طریق نظام استور میتونید که رادیو دانلود کنین و رادیو زمانی که دانلود کردین باز میتونید که در کامپیوتر خود اینستال کنین. باز که اینستال کردین میتونید که شما با رادیو چیکار کنین، گوش بدین. other devices یعنی کدام دیوایس را که شما در کامپیوتر خود وصل کرده باشین. یعنی ما گلکسی A7 2018 ما چیکار کردم در کامپیوتر خود که وصل کردم، یعنی میره برای من اینجا گرفته. فیدبک همون فیدبک است، فریکونسی فیدبک برای شما میده. کدام چیشا برای شما اینجا یک نوتیفیکیشن یعنی فیدبک میده. بک‌گراند اپ را سعی کنین که بک‌گراند اپ به چیزی ما شما گفته میتونیم که شما گاهی وقت در موبایل های خود مثلا یک 10 جی اینترنت فعال میکنین، یک ماه او پرایج نمیشه، مثلا شما از او استفاده اج نمیکنین، سعی میکنین که 1 جی بیش مونده یا مو خلاص شده یا چه قسم. اینمی اپ هاست که چیکار میشه، اینا کاسته بر روز میشه، یعنی بر روز رسانی میشه. اینا تمام اینا کاسته نیاز به آپدیت داره. سسته اینا چیکار میشه؟ نه باز اینا کاسته تمام به روز رسانی میشه، اینا کاسته امو آپدیت میشه، به خاطر نظامی است که امو اینترنت شما مصرف میشه. این آپدیت اند سکیوریتی است. سعی کنین که شما میتونین که این نظامی قسمت ویندوز آپدیت، این نظامی قسمت شما چیکار کنین، ویندوز خود رو آپدیت کنین. سعی کنین اینجا گفته ویندوز آپدیت، گفته که چک فور آپدیت. حال شما اینجا کلیک کنین چک فور آپدیت، گفته وی couldn't check update because you aren't connected to internet. گفته که شما در اینترنت کانکت نیستین. ما چطور چیکار کنیم؟ یعنی کانکت شیم. ویندوز دیفندر یعنی دیفند به معنای دفاع کردن، یعنی انمی هسته اما دفاعی ویندوز شما هسته. این بهتر است که تمام از این آپشن ها آن باشه. خب مثلا بکاپ و مثلا میتونید که شما بکاپ بگیرین از ویندوز خود، مثلا ریکاوری کنین، اکتیویشن کنین، اونقدر مهم نیست.